یک روز پدر گفت که ای پسر برخیزودو که مادری زارت گذشت. مادری بیچاره و دلسوز و غمخوارت گذشت. تو در آن شهری غریبی بی خبر تنها و زار، مادری بر یاد تو بر غم گرفتارت گذشت. تو نمیدانی ولی عاقبت بیمار شد. مادری بیچاره و از درد بیمارت گذشت. از سحر تا شام کسی در انتظارت می نشست. مادری در انتظار ایستاده و ناچارت گذشت. دایما از تو با ما می گفت و می خندید. آن مادری خوش چخچف و بهت خاکسارت گذشت. زندگی تلخ است و شیرین باید صبر کنی. مادری پر صبر تو بین که از جهانت گذشت. می گفتی جان یا چه، سینه پر مهر مادر تا ابد آسوده نیست.